با آب داده به گفته معاون صاحب. امروز این فعالیتی که ما برانداختیم 3 هدف عمومی داره. شما کتکی آمده؟ ما کت خود آمدیم. همین چند دقیقه پیش تازه در کابل رسیدم، از ولایت غزنی آمدم. از غزنی آمده؟ از غزنی آمدیم ما. خب اهداف دومی است که امارت اسلامی افغانستان در کل خلاف تعلیم نیست. ما آماده هستیم در هر شرایطی. ما بانوای افغانستان خانم‌ها در هر شرایط توسط کتاب و قلم خود میتونیم دشمنای خود را شکست بدیم. امروز که تیر شدم وضعیت دیدم بسیار خوشحال شدم و آمدم گفتم یک چند لحظه اینجا باشم. وقتی که مواد مخدر در جامعه نباشه هیچ لازم نیست که ما معتاد را در کمپ ببریم. چقدر کتاب اینجا آوردین؟ بیشتر از 1000 کتاب آوردیم ما. اما این کارهایی که امروز شده یک قسمی پروپاگاند بگم یا نمایشی بگم، کارهایی باید شود که بنیادی باشه و ریشه مواد مخدر باید برچیده شود. مینیپل یک جهنم معتادین بود، امروز به بهشت کتابخوانی تبدیل شده. مهربان هموطنان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در هر سرزمینی که زندگی میکنین انشالله که جور و صحتمند باشین و یک زندگی خوش و آرام داشته باشین. قلباً سپاس از اینکه گزارش‌های قبلی را تماشا کردین و نظریاتتان با ما در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا شریک ساختین و ایزایی که همیشه در آریانا نیوز گزارش‌های ما را تماشا میکنین داخل افغانستان یا هم بیرون از افغانستان. با این گزارش ویژه ما همچنان خوش آمدین. حدس بزنین که این لحظه ما به کجا باشم. شاید فکر کنین به کدام کتابخانه باشم. شاید فکر بکنین که در داخل یک اولی در این اولی یک 4 تا کتاب در سر میز ماندیم گپ میزنیم. چی رقم؟ این گپ نیست. ما اینمی لحظه به جایی هستم که اصلا شاید باورتان نشه. تصویرها رو هم خود دیدین در اول، اما گفتم باش که حدس میزنین ما در کجا باشم. من این لحظه به پل خوشبختی هستم. من دیگه پل سوخته نمیگم. من در چندین گزارش گفتم که مرا دیگه از نام پل سوخته تیر پس از دیگه خاطرات بسیار منفی داریم ما و شما از پل سوخته. حال دیگه پل خوشبختی از پل سوخته نیست. کتاب را میخواندم در اینجا که مواد مخدر جوانان احتیاط. در یک جای کتاب نوشته است که پیامدهای منفی مواد مخدر و اعتیاد بر فرد و جامعه. چه خب یک چیز نوشته است اینجا که باید این کتاب همه ما بخوانیم، حتی در خانه‌های خود ببریم که اولادا بخوانن، یک چند نفر دیگه هم بخوانه برای دیگران انتقال بده. چه خب یک کتابی است. دقیقاً دیگه آمدیم سر اصل موضوع که باز هم ناحیه پنجم یک گل دیگر را با آب داده به گفته معاون صاحب. ای که یک برنامه کتابخوانی را برگزار کردن در ای پل خوشبختی. ما هم اینجا ششتم، یک دقیقه مطالعه کردم و زیاد رفیقا و اندیوالا ما از هر گوشه و کنار در اینجا جمع شدن کتاب میخوانن. کتاب اجازه نیست کسی ببره، فقط میخوانن. اینجا فقط یک رفیق ما در پالیم ششتگی است. چی چرت میزنی برادر؟ والا هم یک خواندم میشه دیگه. خواندی شه؟ نام چیه؟ غلام سخی. غلام سخی جان چی خواندی برادر؟ بود دیگه درباره اعتیاد و ترک اعتیاد بود. ترک اعتیاد بود. چه خب یک کتابی است. نه همون کتاب پیش خود از پیش ما است. خانه کجاست؟ خانه بادرخان. بادرخان در مربوط نای 6. مربوط نای 6 دارلمان. نای 6 دارلمان. قربان. امروز آمدی دیگه در اینجا. آمدم دیگه سابق خود دیگه گدودی بود اینجا. پودریا بود دیگه بود فامیل اینان فضل خداست. هوای عوام خوب دیگه رنگ و آمیزی و دیگه از زیر پلام تیر شی. دیگه لذت میبینی دیگه. میشکت است. امی احساست چی است؟ امی لحظه. من احساس خوش میکنم دیگه. سابق میبینی پودریا بود که یگالی بود. یگالی بود اینجا گندگی بود دیگه اینان فضل خدا از برکت دولت دیگه اینمی جور شد دیگه. معلوم میشه از امی خندقات گپ میگیرم که بسیار خوش هستیم مستمع. خدا براستی بله. از شما فامیلا کسی جو معتاد نبود؟ نه فضل خدا نه. هیچ فضل خدا نبود دیگه. باز ما که معتاد بود برادرای ما شما بود دیگه میز افغانستان بود بره. بسیار تشکر. بخیر بشه قربان. بسیار تشکر. خب ما هم باید دیگه بریم بخیر به طرف گزارش ببینیم که کیا آمدن، کیا اشتراک کردن در این برنامه کتابخوانی. جالب به من یه سمی جان کم پیش سر برو که تفلکای نازنین در اینجا ببینین، حتی اینا هم در امروز اشتراک کردن در این
برنامه کتابخوانی چطور هستی؟ خوب است. نامک چیست؟ طیبه. طیبه جان چند سال هستی؟ 9 ساله. 9 ساله. نام خدا ای چیت میشه؟ خورم است. این خوارک ده؟ او چیت میشه؟ و دختره بچه کاکایم است. خب شما کده کی آمده؟ ما کت خود آمدیم. نام خدا چقدر واجرات. ولی کت خدا آمده هیچ کس کت شما نامده. تا نامدی. خب اینجا چی گپ است امروز میفهمی؟ نمیفهمی؟ اما قدیدی که اینجا کتاب‌ها در سر این میزا هست میخوانن اما مکتب که میخوانی؟ صنف چند هستی؟ صنف 4. صنف 4. از این کتاب‌ها کدام تا خوانده تا نیستی؟ طور نخوندم. میخوانی؟ خوانده خو میتونی دیگه؟ اینی مقبوله که دیگه است. تو چطور هستی؟ شما خانه‌تان کجاست؟ در علاودین. خب از جا تنها آمدی؟ نه که مادر میشون آمد. خب مادر شما را اینجا آورده؟ پل سوخته، پل خوشبختی. همین پل سوخته را میشناختی؟ اینجا چی گپ بود صاحب؟ یاد نمانده؟ اینجا سابق کسایی بود که استفاده از مواد مخدر میکردن. حالا این پل پاک شده، مقبول شده. اینجا خوشت آمد؟ آفرین نام خدا. با جرأت هستی نام خدا. آفرین. بشینین اینجا. تشکر. جالب است. نام خدا قدر شور و شوق علاقه است که تو طفلا در اینجا آمدن. خب هر کسی که آورده ایشان بالاخره دیگه دینمی برنامه کتابخوانی اشتراک کردن. همینجا هست. در سر هر میز نام خدا ماشاءالله که میبینی جوانا خرد کلان همگی به خاطر مطالعه کتاب در اینجا آمدن. ایلالای دیگه هم اینجا کتاب مطالعه میکنه. وقتت بخیر باشه. سلام علیکم. جانک جوره. شما خوب هستید؟ نام چیست؟ رحمت الله. رحمت جان. چی میخوندی؟ یک کتاب مطالعه میکنم. کلش درباره مواد مخدر است. بله یک کتاب بود در مورد مواد مخدر جوانان. در هر میز زمین است فکر میکنم در میز دوم بود. شاید در میز دیگه نبود. مسائل مختلف است، اسلامی است و معلومات عمومی است. بسیار تشکر. چطور شد که آمدی امروز؟ خب ما از اینجا تیر میشیم، راه ما بود. باز بسیار خوش شدم دیدم که یک فرهنگی اینجا ایجاد شده. قبلا یک پول به نام پول سوخته بود یا پول مواد مخدر. اصلا از اینجا که تیر میشدی وحشت زده میشدی. من هر روزی که تیر میشدم خودم میپیچاندم، اما امروز بسیار با یک خوشحالی و خوبی و با احساس میترسیدم که مثل کرونا ما را نگیره یک دفعه. یک مرض ناعلاج است. امروز که تیر شدم وضعیت دیدم بسیار خوشحال شدم و آمدم گفتم یک چند لحظه اینجا باشم. خوب است از این فضا لذت ببرم و خوشحال میشم که فرهنگ کتابخوانی رونق بیافته و انشالله حکومت ما حکومت همه شمول شود، فرصت های کاری ایجاد شود و ساخت و ساز همه جا می شکل شود. بسیار خوشحال میشیم. درس خواندی، مکتب خواندی؟ بله خودم ادبیات انگلیسی خلاص شدم، ماستری میخوانم، پانتون تعلیم تربیه. سال اول ماستریم خلاص شده و سال دومش مانده. بخیر برنامه شما رو تعقیب میکنم. خدا کمت نکنه. بسیار تشکر. افتخار ماستی. یعنی من قسم جوانای مثل خودت که میبینم خودم هم چاق میشم. تشکر. شما همچنین ما شما الگو بگیریم. تشکر. برو حداقل جوانای ما خاص ما یک جای است. ان شاء الله همه اصلا به امید موفقیت. تشکر. معلوم میشه دیگه از گپایت که بسیار خوش است. تشکر. همه خوش است. این وضعیت همه خوش میشه ان شاء الله. تشکر شما. قربان. بیایم که قدم زده بریم کمی پیشتر. کاکایم ببین. کاکایم چی حال داری؟ سلام علیکم. چی حال داری؟ بخیر است؟ صحت خوب است؟ جانک جوره؟ زنده باش. صحتت فامیلا کلای خوب است؟ نام چیست کاکای؟ رسول داد است. رسول داد. شما مکتب خواندین؟ نخواندیم متاسفانه. مکتب متاسفانه نخواندین. خب هر مشکلی که بود نخواندین. نه. خب حال چطور میدیدی که مکتب هم نخوندی؟ چطور علاقه داری خیلی کتابا را تا بارا میگیری؟ یک دفعه سیل کنیم تا ببینیم که مردم چقدر پیشرفته شده، از اینکه پیشرفته شود. مثل ما مردم به سواد نمانه، کشور ما آباد شود تا یک جایی برسه. خیر ببینی اگر خودت مکتب نخواندی ولی احساس در مقابل دیگران چقدر نیک است. والا ما باید هم نیک باشه. شرایط اسلام هم میگه که باید که اسلام با اسلام کمک کنه و پیشرفت شود و به هر لحاظ. قربانت. خانه می نزدیکی هست؟ برچی است. خب امروز خبر شدی یا که سوال؟ اینجا کارگر هستیم، کراچی داریم، اینجا آمدیم یک دفعه سیل کردیم. ایرا میگن که
احساس ما یک چیز را میخواستم براتون بگویم اگر کسی سواد داره کتاب میخونه خب بدون شک دیگه که سواد داره کتاب میخونه ولی کوکای با وصفی که مکتب هم نخوانده سواد هم نداره خط خوانده میتونی خیلی کم خیلی کم تو کدام وقت پیش خود گفتی کاش که میخواندم 100% احساس میکنی خیلی کم هم نه خیلی زیاد باز اولادار خوب است در خوب الحمدلله خوب است مکتب و کورس یا چیزا میره فکرت سر از وا گرفتی دیگه بسیار بسیار کم هم نه خیلی زیاد تا زوریم برسه که مو رای میکنم به خاطر امون هم احساس ما میه که کشور ما آباد شود دست به دست هم بته تا نسل آینده ما از این بدبختی بیرون شود خیر ببینی از خاطر پل سوخته چقدر خوش هستی که جور شده والا خوش باید هم باشیم دیگه خوش هستیم همین کشور ما کلش که رقم آباد شود باید این سرنوشت بگیریم که کلی کشور ما آباد شود این خود کدام چیزی نه خیلی کم است این خود باید که از این که زیادتر شود ما این منظور داریم احساس داریم زنده باشیم یک رقم ناراحت هم ساختیم به فکرم نه اصلا ناراحت هم نمیشیم ناراحتی ما این است که ما 50 سال کمتر که جنگیدیم در جایی نرسیدم حالا ما دست با دست هم بتوم امارات اسلامی هم برادر کلی گیره با هم یک پارچه یک بشناسه که تا کشور ما آباد شود بسیار تشکر زنده باشی بخیر خیر بشه بیاییم که بریم ما شما پیشتر نام خدا بیروارم خیلی جان سلامت خوب کسین بخیرین تشکر شکر زنده شما خوبین شکر سلامت باشین زنده باشین تشکر نامتان چیه عبدالله حیدری هستم همین چند دقیقه پیش تازه در کابل رسیدم از ولایت غزنی آمدم از غزنی آمدی از غزنی آمدیم ما اما تو مستقیم آمدی در پل خوشبختی البته ما رفته بودم دارلمان دوباره برگشتم قرار بود طرف برچی برم دیدم که اینجا جمع جوش باز اینجا آمدم اینجا جمع جوش است آمدی دیدی احساست چی است خوش شدی کتاب خواندی نخواندی ما یک قبل از میخوایم بگویم پول خوشبختی یا هر چی نام میگذارین اینجا یک مکان زندگی بود برای یک قشر از مردم و خیلی خوشم که دولت اونا را جمع آوری نمود اونا را برد جهت تداوی اما این کارهایی که امروز شده یک قسمی پروپاگاند بگم یا نمایشی بگم کارهایی باید شود که بنیادی باشه و ریشه مواد مخدر باید برچیده شود با همچین کارها شاید یک تعداد انگیزه بگیرن و مردم فکرشان نسبت به مواد مخدر تغییر کنه اما آنچه که بسیار مهم است باید ریشه مواد مخدر از جامعه برداشته شود من خودم در ولایت غزنی 4 معتاد را در کمپ شخصی بردم و ماهانه بیشتر از 50 افغانی پرداخت میکنم از پول شخصی خود البته دوستای ما خارج روان میکنن خب یعنی با تفاهم هم با هماهنگی هم دیگر اونا را کمک کرده بله و تقریبا یک نزدیک 3 ماه میباشه در کمپ است و یک خانواده که طفلی 8 ساله و 12 ساله معتاد میباشه اونا را هم بردیم در کمپ و اونا تقریبا 1 ماه میشه در کمپ هستن خیر ببینیم گفتی پروپاگاندا ما درست نفهمیدم موضوع را منظور می است که جنبه بیشتر تبلیغاتی داره کارهای بنیادی باید شود مواد مخدر از کیشش باید جلوگیری شود از پخش و نشرش در داخل شهر باید جلوگیری شود امروز کسی نان خود را پیدا نمیتواند ولی مواد مخدر را خیلی براحتی میتونه پیدا کنه چرا دولت در این قسمت اقدام نمیکنه من با خودت موافق هستم کاملا باید از بیخ ریشه کنده شود ولی این کارایشان قابل قدر است وقتی که مواد مخدر در جامعه نباشه هیچ لازم نیست که ما معتاد را در کمپ ببریم معتادی که مواد درش نرسه لازم به کمپ بردن نداره وقتی که امروز معتاد 3 ماه 4 ماه در کمپ نگهداری میشه دوباره از کمپ بیرون میشه در بازار میبینه که مواد مخدر بیشتر آسان به گیرش میآید دوباره آغشته میشه یک از خواص زیست مواد مخدریه که انسان را خیلی وسوسه میکنه کسایی که 3 ماه 4 ماه در کمپ است بعد از 3 ماه 4 ماه که بیرون میشه وسوسه مواد دونا وجود داره با مو خاطر دوباره آغشته میشه پیام ما به دولت ما میه که در قسمت کیشت و همچنان کسایی که در داخل شهر به فروش میرسونه جلوگیری نمایه و نگذاره که یک جامعه دیگر معتاد داشته باشیم. بسیار تشکر. خوش ما چقدر خوب صحبت میکنید. من مکتب خلاص کردی پنتون می؟ البته 16 سال درس خوندم. سال 1398 از دانشگاه غزنی فارغ شدم و فعلا هم مصروف چینل یوتیوب هستم.
موفق باشی. نام خدا من یک چیز حد زده بودم که زبانت بسیار زبان گفتاری بسیار خوب است. یک چند مدتی میشه در چینل تو فعالیت دارم. موفق باشی. سلامت باشین، زنده باشین. من موافق هستم با خودت، ولی اگر اون مسئله ریشه‌کن شدن مواد مخدر بگویی، او یک بحث جداست که مربوط دیگرها میشه. اینا که کارهای خوب میکنه، ما شما اون خودت هم چینل یوتیوب داریم. من حیث یک گزارشگر وظیفه ما است که ما مثلا اگر بدم باشه بگوییم که باید جور شوه، اگر خوب هم از خوبش انعکاس بدیم که دیگران دست به دست هم بتن که خوبتر شده. البته یک گفتنی من این بود که این پول نبود که مردم به بیراهه کشاند. این پول یک خانه بود برای از مردم. آنچه که مردم به بدبختی کشاند او خونخورایی بود که با او مواد مخدر امروز برای خود قصر ساختن و او مردم آمدن در ذیل پول برای خود یک سرپناه ساختن. بسیار تشکر. سلامت باشین، زنده باشین. خوش باشی. خوش باشی. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشی. میکنم که مامان صاحب هم فرصت پیدا کردن بریم پیشش که اصل گپا را پرسان بکنیم. السلام علیکم. مامان صاحب عزیز. چی حال داری؟ صحت خوب است؟ صحت شما خوب؟ بخیر الحمدلله. شما خوب؟ با دلم بود پیشتر بگویم باز چی گل باو داری؟ گلای مثبت امیدیم ان شاء الله. اینا ما پالیت بشینیم اجازه است؟ سلام برس. شما خوب هستید؟ بخیر. مامان صاحب نیاز به معرفی نداره دیگه، ما چه می گزارش دوام از 12 است که میایم در یک ماه. مامان صاحب خوب هستی؟ تشکر امیری صاحب. شما خوب؟ کامرا. سلام و احترامات بر شما و بیننده عزیز شما. تشکر خاص از وطندارایی که محبت میکنن، نظریات نیک میتن و ما روان میکنن. بازم تشکر خاص. بسیار تشکر. مامان صاحب دیگه رفیق شده که ما یک رقم ما تو برخورد میکنیم که دیگه بخیر رفیق هستیم. کال شما نگوین که مامان صاحب چرا رقم برخورد میکنه، خودی هم یک آدم اجتماعی. بخیر باشین. تشکر. محبت شما. تشکر. بخیر باشین. مامان صاحب اینالی گل را که باو دادی دیگه خودت بگو که این نمایشگاهی کتاب است یا تنها بیاین بخوانن بکت خود میتونن ببرن و هدف از برگزاری کتابخانه چی است؟ امروز این فعالیت که ما برانداختیم 3 هدف عمومی داره. در قدم نخست میتونن که بیاین کتاب مطالعه کنن، کتاب هم بخرن، ولی اهداف اساسی این راه اندازی را که ما کردیم این است که صاحب پول سوخته که در قبل در اذهان مردم بسیار تصویر منفی داشته، او تصویر فعلا مثبت است. مردم می از این ساحه لذت میبرن، میشینن مطالعه میکنن. اهداف دومی است که امارت اسلامی افغانستان در کل خلاف تعلیم نیست. سر تا سر افغانستان به مردم زمینه مساعد میشه، تعلیم یافته میشه و کوشش نهایی خود میکنه که مردم زمینی تعلیم مساعد کنه. هدف سوم به خاطر راه اندازی همچون یک فعالیت این است که الحمدلله در مملکت امنیت برقرار است، هیچ نوع مشکل نیست و مخصوصا در ساحه پول سوخته که قبلا مردم از طرف روز عبور کردن نمیتونستند. شما میبینید در ساحه هیچ ارگان امنیتی وجود نداره، مردم آمدن میان از ساحه لذت میبرن، مطالعه هم میکنن و یک شوخی دیگه هم چای هم میخورن. او دفعه از چای گله کردیم دوستا گفتن او در تو گوشه برای گزارش میری یا چای میخوری؟ نه، مهمان نوازی حق شماست، باید مهمان نوازی کنیم. بسیار تشکر. بخیر. این 3 هدف مهم است دیگه. به خاطر این 3 هدف برگزار شده. بله. بخیر باشین. چقدر کتاب اینجا آوردین؟ بیشتر از 1000 کتاب آوردیم ما. بیشتر از 1000 کتاب از کجا آوردین؟ البته این همکاری با مطبع انتشارات سیرت صورت گرفته. میشه که در روزهای بعد مطبع دیگه هم رجوع کنه در این ساحه و یک راه اندازی دیگه که صورت خواهد گرفت. البته این فعلا نهایی نشده. با همکاری وزارت صحت عامه در این ساحه به خاطر معلومات بیشتر، به خاطر جلوگیری از معتاد شدن در این ساحه یک راه اندازی دیگه صورت خواهد گرفت. بخیر. بسیار تشکر. بخیر باشین. امی پیشتر اوجا گفتیم این قدر کتاب اینجا ماندن یار هیچ کس نمیبره از این بغل بغل؟ نمیبرن، چون فعلا ما کوشش میکنیم که فرهنگ مطالعه، فرهنگ شهرنشینی رو به مردم بیاموزیم. مردم میان کتاب مطالعه میکنن ولی کدام مشکل فعلا نیست. یعنی بخی دل ما جمع. بله. کتاب ها، محتویات کتاب ها چی است؟ مامان صاحب خودتون توضیح بدین که کتاب‌های نیو شریعت هستند، کتاب‌های یک کتاب خاصی که هستند از غالبا نسل و نادری قصه های زیر پول سوخته است و هستند معلومات اسلامی است، اجتماعی است، ساینسی است. معلومات بیشتر کتاب‌های با جهت معلوماتی هستند. بخیر باشین. امروز برگزار شده
چند روز دیگه دوام داره؟ ببینیم هر چی شوق علاقه شهروندا بیشتر باشه دوام خواهد کرد بخیر. یعنی که دیگه روزا هم خواد بود دیگه. بله بخیر ان شاء الله. شو چطور؟ شو فضای خوشایند می باشه، شو هم می باشه بخیر. شو هم هستی؟ بله بله. نان هم میتن شو. ببینیم محبت وطندارا باشه حتما چرا. از ما راه ما دور است. مشکل نیست ایتنا. بسیار زیاد تشکر. گپای آخر دیگه مانده شما و کامرا. بازم پیام ما در کل دو پیام دارم. یکی به شهروندای کابل سایه پول سوخته یک نمونه است. اگر دست به دست بتیم میتونیم شهر خود را رونق بدیم و چهره منفی را تغییر به مثبت کنیم. هدف دوم است که بیاین هم خود را هم فامیل خود را و هم مملکت خود را از امراض هرچ معتاد شدن نجات بدیم. یک رفیق که ما گپ زد اما گپ از رو به خودت انتقال بدم. پیشتر گفت که کارهای بنیادیش همه گپش خوشم آمد. گفت که اگر همین مواد نباشه کسی معتاد هم نمیشه. باید سر از این کار بکنن که خود مواد شکن شود. یعنی میرم از خود پرسان میکنم که سری هم کدام برنامه امارت داره نداره شما خبر دارین؟ موضوع مربوط به وزارت امور داخله میشه و نظر به معلومات رهبری امارت اسلامی در مقابل مواد مخدر بسیار تصمیم قاطع و جدی داره و به هیچ کسی اجازه نخواهد داد تا وطندارای ما را باز معتاد بسازند. این یک دلجمعی داد مامان صاحب که باز دلشان تشکر از اینکه برنده گزارش ویژه ما هستین از پل خوشبختی. در پهلوی این همه خوشخبری یک خوشخبری دیگه هم برای شما دارم که امیل از شما در تصویرم که میبینین زیاد از دختر خانما در اینجا تشریف آوردن به خاطر مطالعه کتاب و کتابخوانی به خاطر برنامه که در پل خوشبختی راه اندازی کردن. من میخوایم امروز یک نفر صحبت بکنم، مسئولشان هم هستن، خواهش شما هم بیاین همراه ما که بریم باز یک نفر امروز صحبت بکنیم. نام خدا شور و شوقه که میبینم علاقه را که میبینم در اینجا خیلی خوش میشم با وصف همه گپایی که در وطن ما هست و قدر هم نیست دیگه که یگان ذره تشویش و گپا که هست همون نیست؟ نه خیر اونا یک شایعه هستن. خانمای وطن ما در پالوی آقایان یک جا به خاطر مطالعه کتاب در محیط باز در محیطی که یک تغییر مثبت ایجاد شده. شما میفهمین پل یک جهنم معتادین بود امروز به بهشت کتابخوانی تبدیل شده و مثل همه کشورهای دیگه خانمام هم دوش آقایان و به طور مساویانه آمد اینجا مطالعه میکنن. همین نامتونم فراموش کردم. اسم ما عبدالله رحمانی مسئول شفاخانه فردوس. بسیار تشکر. خواهش میکنم. خیلی بیای بریم امروز یک دختر خانم صحبت بکنیم. امروز سلام خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ تشکر سلامت میشه. خدا معرفی کنید. نام من زینب مختار است. یک تن از پرسنل شفاخانه معالجوی فردوس می باشم. بسیار زیاد تشکر. یعنی شما دکتر هستین؟ بله دکتر هستم. اول میگفتین من میگفتم دکتر صاحب خوب هستین؟ باز نشه یکم طرف میگم باز میگن والله مرا نگفت که تو. نه خیر مشکل نیست هر قسم. بسیار زیاد تشکر. خوشحال شدم که شما را دیدم. چطور شد که هوای کتابخوانی به سرتان زد و هم در پل خوشبختی؟ به خاطر هوای کتابخوانی در سر ما زد که ما آماده هستیم در هر شرایطی ما بانوای افغانستان خانم‌ها در هر شرایط توسط کتاب و قلم خود میتونیم دشمنای خود را شکست بدیم. بسیار زیاد تشکر. احساستان چی است نسبت به همه گپایی که هست در وطن ما؟ اینجا امروز آزاد نشستین کتاب مطالعه میکنین، چی است احساستان؟ واقعا احساس خوبی داریم به خاطر که یکی از مسابقه کتابخوانی او را بانوها که اشتراک کرده یکی از خوشبینی ما بوده میتونه که ما خوشبین می باشیم در آینده خود و همیشه ما بانوهای افغانستان مقابله میکنیم مجادله میکنیم با تمام دشمنای افغانستان. بسیار تشکر. شرایط آماده هستیم و می باشیم. بسیار تشکر. از دید شما برگزاری نما قسم نمایشگاه کتاب یا کتابخوانی چقدر میتونه که خوب واقع شود در وطن ما با وصف همه گپایی که است؟ خیلی تاثیر مثبت داره به نظر من. هر فردی که از اینجا گذر میکنه هر موتری که و یا در جهان رسانه که نشان میده یک نوع امید و انگیزه به ما میباشه و دیگه قبلا هم ما که اینجا می آمدیم چون محل وظیفه ما پل سوخته میباشه با یک از دوستا که آدرس میدادم میگفتم خب از پل سوخته باز یک قسم دید منفی داشت و فعلا ما بسیار افتخار میکنیم که پل سوخته یک جای بسیار مقبول شده و دیزاین با افتخار میتونیم به همه دوستای خود نشان بدیم که ما میتونیم در هر شرایط کشور خود را آباد میکنیم. بسیار زیاد تشکر. دکتر صاحب چی خواندین از کتابا؟ از کتاب ما همین آمدم که کتابی هست نگارش شهایی در حجاب
یعنی درباره حجاب گفتم، ما در هر شرایط ما شکر خدا مسلمان هستیم، حجاب خود مراعات میکنیم، مشکلی نداریم. ما فقط هدف ما است که دست به دست همدیگه بتیم وطن خود آباد کنیم. بسیار تشکر. پیام گفتنیتان برای دیگر دختر خانما، برای سایر افراد؟ یک پیام خاصی که دارم ما در امارت اسلامی و خواهرای خودی است که در هر شرایط باید ما قوی باشیم و مبارزه کنیم، مجادله کنیم. در این روزا که است سرنوشت ساز است به ما. هیچ وقت از تعلیم، تحصیل، خواندن کتاب دست بر ندارن. بسیار زیاد تشکر. خواهش میکنم. بسیار زیاد تشکر. تشکر از شما که با ما هستین. فقط چند تصویر ببینین، فرصت ما تمام است. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ویژه ما بودین از پل خوشبختی. امروز باز هم آمدیم به طرف پل خوشبختی و یک گزارش خدا کنه که به دلتان بوده باشه از اینجا آماده کردیم. این هم بود نمایشگاه کتاب یا کتابخوانی در پل خوشبختی که گزارش ویژه بر شما داشتیم. از اینجا تصویرهای خوبم داشتیم. خب یک گپی را که ما از یک رفیق ما در همینجا بیشتر صحبت کردم امروزی بود که گفت که خیلی خوشم آمد این گپش. گفت که اگر واقعا مواد مخدر ریشه‌کن شود از وطن ما، در اون صورت باز هیچ کس مواد برش نباشه که استفاده نکنه، ما دیگر معتاد نداریم. مرا این گپش واقعا خوشم آمد و ما صاحبم یک گپ گفت که انشالله که مقامات تصمیم گرفتن که به خیر مشکل حل شود که دیگه هیچ پیدا نشه. حالا هم میگن نیست ولی ریشه‌کن شود. قربان شما که همیشه گزارش‌های ما را می‌بینید. با امید از اینکه همه قسم نمایشگاه کتاب در سراسر افغانستان برگزار شود زیادتر. و امروز یک چیز دیگه که من خیلی خوشحال ساختی که شما در تصویر می‌بینید که زیادی از دختر خانم‌ها اینجا آمدن به خاطر از اینکه کتاب مطالعه بکنن. این هم یک بخش خیلی خوب دیگه در این گزارش ما همچنان بود. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل که باز هم بر شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهدار همه ما.